مثل گل خنده مونی، مثل گل خنده مونی، عاشق دل زنده مونی، چقدر خوب خنده مونی، سیتا قاسمی، آوازخوان به شدت خوش صدا، خوش سیما و متشخص، از خواننده های پرطرفدار در میان مردم افغانستان و علاقمندانش. در کنسرت بزرگ در جمعی از هندی ها اشتراک کرد و آهنگ سرود. سیتا قاسمی مدت قبل به حج عمره رفته بود و برای افغانستان و مردم افغانستان دعا کرده بود. امروز اما این بانوی آوازخوان با چهره متفاوت در لباس سفید و چهره بشاش وارد یکی از بزرگترین مکانهای تفریحی در کنار هنرمندان و هنرپیشه‌های هندی شد و اسم و رسم خود را به زیبایی براخ کشید و با صدای زیبای خود آهنگ سرود. Such a beautiful voice. I think I want to invite Sita Kasam to stage. Just wait, there's a whole lot of songs coming. Oh yes, that's it. I love you. Yeah. Oh, my friends. Yes. So talented, she is. God bless. Ready? Rehman says, well. خانم سیتا قاسمی اما بعد از بانو آریانا سعید دومین آوازخوان زن افغان است که در میان جمع بزرگ از هنرمندان و هنرپیشه های سینمای هندوستان دعوت می شود. در اینجا ویوکبروی هنرپیشه سینمای هند در کنار سیتا قاسمی حضور دارد. هنرپیشه های دیگر و بویژه آی آر رحمان آوازخوان تکرار نشدنی هندوستان که سیتا قاسمی در پست نگاشته است این باور نکردنی است. امروز حیرت زده شدم و آماده می شوم در کنار رحمان افسانه‌ای آواز بخوانم. به عنوان یک زن هنرمند افغان این لحظه رویایی است که به واقعیت پیوست. از این فرصت برای به اشتراک گذاشتن صدای خودم و داستان ما نمیخن سپاسگزارم. این فقط یک صدا نیست،
بلکه جشن استادگی و امید است و در این لحظات اشک علاقه و احترام می‌ریزم و بسا خیلی خوشحالم. انگار شدت احترام هندی ها برای خانم قاسمی طور بوده که اشک شوق ریخته است. میشه این گونه گفت این اولین حضور بانو ستا قاسمی در کنسرت یا گردهمایی هندی هاست که تا اکنون بانو ستا قاسمی هیچ کنسرت برگزار نکرده بود. این که با کدام دلیل معلوم نیست، شاید خیلی پولدار است، اما با این وجود تا هنوز ستا قاسمی کنسرت شبیه با آوازخوان‌های دیگر افغان برگزار نمی کند، با این که از علاقمندان بیشمار نیز برخوردار است. در همین حال بانو آریانا سعید آماده می شود تا به هموطنان من که در کانادا زندگی می کنند کنسرت برگزار کند. سلام دوستان عزیز، خدا کنم میگیتان جور و سلامت باشین، بخیر باشین. میفهمین دوست ما چی است؟ عکس ملکه دلها آریانا سعید. اگر میخواین که ایره در تورنتو در کانادا دیدار کنین و از آهنگای جدیدش از کنسرتش بعد از 6 سال مشاهده کنین و لذت ببرین و کیف کنین، تاریخ 21 دسامبر 2024 فراموش نکنین، از افغان سوپر مارکت تکتاش بخرید، بیاین که خلاص میشه. اولش خود من میارم میرم، شاید اگر بیدونم تکت چه بخرم، اگر برای شما نمون به ما غرض نید در 20 شاید زیادتر بخرم که برای شما نایمانه به ما غرض. آریانا سعید پیش از این در یکی از بزرگترین محفل گردهمایی هندی ها با حضور شاهرخان در ابوظبی اشتراک کرده بود که واکنش مثبتی از خود به جا گذاشت. این در حالی است که بانو قزال عنایت هم بیکار ننشسته و به زودی در شهر ترنتو نیز کنسرت برگزار می کند. انگار رقابت میان بانو قزال عنایت و بانو آریانا سعید هنوز هم به شدت جریان دارد و هیچ کدام پا پس نمی کشند. با این حال دوستان در یک ویدیوی کوتاه که این روزها در شبکه‌های اجتماعی نیز دست به دست می شود و بسیار هم ناراحت کننده است. البته در ویدیوی گذشته هم درباره آن نیز صحبت کردیم. اما یک بار دیگر باید گفت در این ویدیو خانم فرزانه ناز از شدت نفرت افغان‌ها در برابر خودش می گوید و به نحوی از تمام افغان‌ها خواهش می‌کند تا من بعد از کلمات رکیک، دشنام و توهین پای پست‌هایش در شبکه‌های اجتماعی استفاده نکنند. البته این حرف‌ها را در حال ابراز می‌کند که صدایش گرفته و با لحن التماس‌گونه از مردم می‌خواهد به بد و بیراه گفتنشان پایان دهند، چون دیگر از رفتار و دشنام‌های پی در پی و نفرت عجیب مردم از او خسته شده. و اگر صادقانه به این موضوع نگاه کنیم، حرف‌های خانم فرزانه ناز درست و منطقی است. با این حال دوستان، شما هم اگر دوست داشتید دیدگاه خود را بنویسید، این ویدیو را لایک کنید تا به دست دیگران نیز قرار بگیرد. تا یک ویدیوی دیگر، خداوند یار و همراهتان. اصل مشکل در کجاست دوستان عزیز؟ بسیار خسته ساختید مرا به خدا قسم. مجبور میشه آدم که برتان یگان وقت انسان مجبور میشه یگان چیزی بگویه. من حقا مجبور ساختن که من امروز مجبور شدم این ویدیو را ساختم. لطفا بر ما در کامنت نشته کنین و لطفا به دعای کسی را دل کسی را قدر به این حد آزار نتین و دعای کسی را نگیرین. بس از دیگه به خدا، بس از تک ولا بس از دوستا، خسته شدیم ما. به خدا خسته شدیم.